اینه که درخواست مطرح میکنه، مثل اینکه میگی لطفاً، یارو لطفاً تأکید میکنید. Will you help me؟ میشه لطفاً کمکم کنید. Will you help me please؟ میشه لطفاً کمکم کنید، تأکیدی تر با پلیز قوی تر. Will you help me؟ Will you help me please؟ بله، will با you جنبه درخواست محترمانه داره. 5، در رابطه با going to. بخونید. Are they really going to sell the house؟ آیا واقعاً قصد دارند در آینده خانه را بفروشند؟ یا آیا حدس شایدم؟ آیا بر مبنای شواهد میخوان خونه را بفروشند؟ قرار خونه را بفروشند؟ یاره میگه وقتی از going to استفاده میکنید، شما بالاخره یا am دارید تو جمله، یا is دارید، یا are دارید. میگه خود اینا فعل کمکی هن، am و is are. خودشون جمله رو سوالی و منفی میکنن. پنجم ببین، سوالی شده. Are they really going to sell the house؟ آیا واقعا میخوان بفروشن؟ 6 منفیش کرده. We are not going to publish the list. قصد نداریم، نمیخواهیم در آینده لیست را منتشر کنیم. این جزئیات. این خورده کاری ها رو بلدید. ما هر جلسه بر مبنای اینکه حالا چه درسی رو داریم میدیم، یه سری نکته هایی داریم که تو کتاب نیومده، ولی دانش آموز متوسط یا ضعیف میتونه تو همینجا بگه آقا کافیه، من اینا رو فهمیدم، همینا رو برم بخونم. من وظیفه دارم یه چند تا نکته مهم رو بگم که دانش آموز قوی ترم هم در جریان قرار بگیره. بله شاید از گرامرش سوال نیاد، ولی چون ما متن درک مطلب هم داریم، کلوس تست هم داریم، به ترجمتون کمک میکنه. پس دانش آموز ضعیف یه اونجا وحشت نکنه بگه وای من گیج شدم. بابا راکت ساینس که نیست که، موشک که نمیخوایم هوا کنیم. ببین میگه در کتاب نیامده است، ولی نگاه کنید، در کتاب نیامده است. 7 ببینید. ما میگفتیم ام و ایز و آر با فعل آینجی دار یعنی چی؟ یعنی الان داره یه کاری میکنه. ولی اینجا داره میگه دوشنبه بعد از ظهر. ترجمهش میکنیم او دوشنبه بعد از ظهر دارد تنیس بازی میکند. نه، میگیم قرار است که، برنامه ریزی کرده است که دوشنبه بعد از ظهر تنیس بازی کند. مثل یه آینده برنامه ریزی شده بهش نگاه میکنیم. این یکی از کاربردهای ظریف حال استمراریه. کاربرد اصلیشونی که I am playing، دارم بازی میکنم. He is playing، دارد بازی میکند. ولی این یه کاربرد دیگه. چی شد سامی؟ صفحمو تو جابجا کردی؟ میبینین؟ این یکی رو ببینید. I'm not working، نمیگه الان مشغول کار نیستم، میگه tomorrow، من فردا کار نمی کنم، قرار نیست کار کنم، فردا آبی کنم. So we can go out somewhere، پس میتونیم یه جایی بریم. سومی رو ببینید. What time is Catherine arriving tomorrow؟ بحث فرداستا، ولی میگه کاترین فردا کی میرسه؟ از حال استمراری برای آینده برنامه ریزی شده میتونیم استفاده کنیم. استفاده از حال استمراری تو کتاب نیست، برای آینده برنامه ریزی شده، به شرطی که با حال استمراری الان قاطی نشه. جمله رو نگاه کنید، چیکار کردم که قاطی نشه؟ یه کاری کردم تو جمله ها که با الان قاطی نمیشه. چیکار کردم چتیا؟ باریکالله. میگن تو این حالت ما قیدای زمان آینده باید بیاریم دیگه. شما فردا رو میبینی نمیگی
دارم کار میکنم، الان مشغول کار نیستم. این کاربرد تو کتاب نیست، دارم میگم که برای ترجمه دچار مشکل نشید. بله، به شرطی که قید زمان آینده بیاوریم.